امروز با بیکینگ سودا و 3 نکته طلایی دیگه میخوایم لطیف ترین و بهترین حمص دنیا رو درست کنیم. یک پیمانی نخود از شب قبل خیس میکنیم و 2-3 باری آبش رو عوض میکنیم. نخودا رو میریزیم داخل قابلمه، 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر بهش اضافه میکنیم و روی حرارت 3 دقیقه هم میزنیم. و بعد آب اضافه میکنیم به همراه نمک و اجازه میدیم که بپزه. و کفهاش رو از روش جدا میکنیم. نخود باید تا جایی بپزه که با کمترین فشار له بشه. و روشون آب میریزیم. میبینین که پوستا چقدر راحت ازش جدا میشن. تا جایی که میتونین پوستا رو ازش جدا کنین. این کار به لطافت حمص کمک میکنه. 2 حب سیر رو با آب 1 لیموی تازه رو بریزین داخل میکسر و خوب با هم میکسش کنین. بعد از صافی رد میکنیم. من این کارو کردم برای اینکه حمص کاملا نرم و یک دستی داشته باشیم. و بعد ارده رو اضافه کنین و خوب هم بزنین تا کاملا یک دست بشه. نخودا رو میریزیم داخل میکسر. البته اینم بگم که حتما بذارین نخودا سرد بشن، چون وقتی نخود داغو داخل میکسر میریزین کلی رطوبت از دست میده. خب تو این مرحله که نخودا حسابی با هم مخلوط شدن، بهش تیکای یخ یا آب سرد اضافه میکنیم که باعث میشه بافت حمص خامه‌ای بشه و رنگش هم روشن‌تر بشه. به ازای هر 500 گرم نخود 100 گرم یخ میتونین اضافه کنین. زیادتر نشه که شل میشه. زیره رو هم قبل استفاده بهتر حرارت بدیم که عطر بیشتری از خودش آزاد کنه. زیره‌ای که حرارت دادیم رو پودرش میکنیم و به مخلوط ارده اضافه میکنیم و میریزیم داخل میکسر به همراه نمک. خب به اینم توجه داشته باشید که چون میکسر با چرخیدنش گرما تولید میکنه، حمص کمی شل میشه. پس بهتره بذارین داخل یخچال که هم سفت‌تر بشه و هم مزه بهتری بگیره. خب برای کنار حمص نون رو مثلثی برش میزنیم. 1 کمی هم روغن زیتون و زعتر اضافه میکنیم. شما میتونین هر ادویه‌ای که دوست داشتین رو اضافه کنین. بذارین داخل فر تا جایی که نونو کاملا ترد بشه. البته داخل تابه هم میتونین درستش کنین. روغن رو میخوایم طعمدارش کنیم. روغن رو داخل تابه میریزیم. روغن که داغ شد، پوستای لیمو که سفیدیاشو گرفتیم و میندازیم داخل روغن. فقط چند ثانیه. زعتر رو اضافه میکنیم و از روی حرارت برمیداریم. بریم واسه تزیین این حمص خوشمزه. با قاشق بهش شکل بدین، داخلش رو شیاری ایجاد کنید. روغن طعمدار رو میریزیم روی حمص با نخود، پاپریکا، چند برگ نعنا که بهتر بود از آویشن استفاده کنم ولی خب من نداشتم و پوست لیمو تزیینش میکنم. لطیف ترین حمصی که میشد درست کرد. اینم یه لقمه برای شما. ممنونم که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خوشحال میشم که نظراتتون رو توی کامنت با من در میون بذارین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنین و با زدن دکمه سابسکرایب از من حمایت کنین. دکمه زنگوله هم روشن کنین که هر موقع ویدیو جدید گذاشتم با خبر باشین.